درون آتش عشقم پریاد تو می سوزد. چرا سیمرغ خوش رویم به دیدارم نمی آیی؟ به این شمعی که می گرید و این قلبی که خاموش است، به جان پاک تو سوگند که من با خویش درگیرم. در این صحرای بی خورشید، در این دنیای بی امید، در این مرداب می میرم. مرا یک بار پیدا کن. درون این ده تاریک، در این تنهایی بیروح، در این پسکوچه باریک، در این شبهای مه آلود که مرغی پر نمی ساید، که حتی آبری از دور سراغ تو نمی آید، مرا یک بار پیدا کن. بیا در این شب پربرف دل سرد مرا ها کن، که بس تار است چشمانم و یخ بسته است دستانم. به جان آن کبوترها که روی بام می میرند و آن گنجشک های باغ که در این باد می لرزند، به جان تو دلم تنگ است. بیا ای هدهد خوشقد که در این سرزمین رنج، خدای من دلش انگار دگر از آهن و سنگ است. مرا دیگر نمی بیند و مردم را در این دوزخ که در حلقومشان فریاد ولی همواره خاموشند، که هر شب چای غمها را درون استکان رنج غلیظ و تلخ می نوشند و حتی در بهاری سبز دل افسرده چو پاییزند و از بشقاب پر از هیچ درون آن گلوی خشک غذای درد می ریزند. نه امیدی به دل دیگر، نه یک شب خواب شیرینی، حتی لبخند را هرگز به لبهاشان نمی بینی. در اینجا مهربانی ها دیگر خاموش و در خوابند و دیگر آرزوهامان تو گویی نقش بر آبند. صدای دلخوشی عمری است دیگر در سینه محبوس است و بیداری چو خوابی تلخ به چنگ تیز کابوس است. مرا یک بار پیدا کن، به داد من برس ای یار، که من خاموش می میرم به زیر سقف این دیوار. شب تاریک و سرد من درون مه گرفتار است. بیا که این دل تنها بدون عشق بیمار است. مرا یک بار پیدا کن، نشانم ده که خوبی کیست. بگو از مهربانی عشق چرا دیگر محبت نیست؟ چه آمد بر سر امید؟ کجا رفتند شادی ها؟ چرا سرد است این خورشید؟ مرا یک بار پیدا کن، دل سرد مرا ها کن. مرا یک بار پیدا کن، مرا یک بار پیدا کن.